پس مشکل رابطه امروزی چیه در واقع؟ از راه دور از یک کشور دیگه هم شما میتونی این خیانت رو داشته باشی. پورنوگرافی نسبت به قدیم خیلی وارد لول های جدیدی شده. آیا مقصر این نسله؟ یعنی این نسل با خودش یک ژنتیک خیلی چموش آورده که بر ضد همه چیز داره بلند میشه، یه سری فانتزی ها، یه سری آزادی خواهی ها، یه سری روابط عجیب غریب، اینا انگار که یه جورایی حق مسلم آدما شده. من قبل از ازدواج میخوام همه چیز رو امتحان کنم که عقده به دلم نمونه. اون چیزی که شاید مثلا ذهن خیلیا رو درگیر کرده باشه اینی که مثلا یه پیام به یکی دادن، یه صحبت ریزی خارج از مثلا اون ارتباطی که داریم توی مهمونی با کسی کردن، اینو در واقع حد حدودش کجاست؟ آیا اینا مثلا خیانت محسوب میشه؟ یه چیزهایی هست تو رابطه ما باید حتما اول تعریف بشه بین شما و پارتنرت. یعنی یه سری چیزا صحبت نکردن در موردش خوب نیست، حدس زدن در موردش، ذهن خوانی کردن در موردش خوب نیست، چون ما از فرهنگ‌های متفاوت میاییم، از خانواده‌های متفاوتی میایم، روحیات متفاوتی داریم. خب اون چیزی که در خانواده من به عنوان وفاداری یا تعهد به پارتنر تعریف شده ممکنه در خانواده تو فرق بکنه، ممکنه در خانواده یه نفر سومی فرق بکنه. بعد ما به زعم خودمون وفاداریم، کار خاصی نکردیم، ولی از طرف مقابل اینجوری برداشت میشه که تو اون تعهدها رو شکستی. چرا؟ چون یک بار واضح نشستیم در مورد این چارچوب‌ها و حد و مرزها با هم دیگه صحبت کنیم. پس ما نمیتونیم بگیم یه تعریف واحدی برای همه آدم‌ها در همه جوامع و خانواده‌ها وجود داره به اسم تعهد. تعهد اون چیزی هست که من در رابطه‌ام با تو سرش توافق کردم و صحبت کردم. این انتظارات من هست. انتظارات تو چیه؟ تو چی رو به عنوان تعهد میدونی؟ و همین که این تعهد یک تعریف یکسان پیش ما پیدا کنه، به یه مخرج مشترکی برسیم، این دیگه میشه پایه تعهد بین من و پارتنرم. سیرالی خب پس مشکل رابطه امروزی چیه در واقع؟ یعنی حس میکنید اون اشکال اصلیه کجاست؟ اشکال اصلیه به نظر من سیروس اینه که ما جامعهمون داره از یک کشور با فرهنگ سنتی کلاسیک جهان سوم با این رسانه هایی که الان به وجود اومده، با سوشال میدیایی که به وجود اومده، با شبکه‌های اینترنتی، با سرعت تکنولوژی، یه جورایی یهو افتاده توی فرهنگ‌های اروپایی و تمام کشورهای دنیا و آدم‌ها شروع کردن خودشون به مقایسه کردن و الان دیگه شک میکنن به اون ارزشایی که قبلا نسل به نسل از پدر و مادر به فرزندان میرسیده. شک میکنن که این درست بوده یا ما فقط صرفاً داریم تقلید میکنیم. قدیم این مشکلات پیش نمی اومده چون خب گزینه دیگه‌ای وجود نداشته. وقتی من فقط این رو دیدم و همه دارن یه جور رفتار میکنن، خب منم همون رفتار رو فالو میکنم و اصلا گزینه دیگه نیست. اگر هم کسی شهامت اینو بکنه که بشه اون گوسفند سیاهه و راه خودشو بره، حتما از طرف جامعه طرد میشه و بد و خوب تو این جامعه راحت تعریف شده است. ولی الان جامعه ما دیگه یه شکل ثابت نداره، هزاران رنگ قاطی شده به خاطر اینکه من هزاران شیوه رفتار، باور و ارزش رو دارم با این سوشال میدیا و با ارتباطات بازترم با دنیا تجربه میکنم و دارم ارزش‌های قدیم خودم رو زیر سوال میبرم یا ارزشایی که بهم منتقل شده یا گفتن باید دختر خوب پسر خوب رابطه این شکلی باشه. الان دیگه من شک میکنم، میگم شاید هم نه. پس چرا اینی که اینجوری زندگی نمیکنه زندگیش خوبه؟ پس اینایی که اینجوری زندگی میکنن چجوری با هم مشکل ندارن؟ پس ما اومدیم الان در یک مرزی قرار گرفتیم بین اون قطعیت قدیم و این شکاکیت جدید. از نظر من الان همه آدما شروع کردن توی این مرزه به آزمون و خطا کردن، چیزهای مختلف رو امتحان کردن که شاید از نظر یه جامعه شناس، از نظر یه روانشناس این بیاد که چقدر مثلا خیانت زیاد شده، چقدر ارتباطات به چالش خورده و واقعا هم آمارا رو نگاه میکنی آمارای طلاق زیاد شده، آمارای خیانت، فانتزیای جنسی واقعا زیاد شده. ولی آیا مقصر این نسله؟ یعنی این نسل با خودش یک ژنتیک خیلی چموش آورده که بر ضد همه چیز داره بلند میشه، یا به خاطر شبکه‌های اجتماعی و اطلاعات پراکنده‌ای که دارن آدم‌ها تجربه میکنن؟ به نظر ما در یه دوره گذر هستیم، یه دوره آزمون و خطا هستیم و این به زودی شکل خودش رو پیدا میکنه. خب پس چه اتفاقی میفته در زمانهای قدیم
که گاهن میدیدی زوجین زیادن به هم متعهد نیستن اما آمار طلاق هم بالا نبود. اینو بستگی داره. ببین قدیم میدونی مثلا ارتباط ها در چه حد بوده؟ 4 تا فامیل و دوست و همسایه و هم محله‌ای دیگه. گزینه واسه خیانت مگه چقدر بوده؟ اما الان چی؟ از راه دور از یک کشور دیگه هم شما میتونی این خیانت رو داشته باشی. سوشال میدیا نقش بزرگی بازی کرده. سوشال میدیا به نظر من آره خیلی نقش بزرگی داره، ولی به نظر من چیز پایداری نیست. فیلمای پورنوگرافی، چه به صورت داستان باشه، چه به صورت عکس باشه، چه به صورت فیلم باشه. پورنوگرافی نسبت به قدیم خیلی وارد لول های جدیدی شده. حداقل من به عنوان یه روانشناس وقتی با خیلی از مراجعا صحبت میکنم میبینم یه چیزای دیگه نرمالیزه شده تو جامعه. یه سری فانتزی ها، یه سری آزادی خواهی ها، یه سری روابط عجیب غریب، اینا انگار که یه جورایی حق مسلم آدما شده. خب چه اشکالی داره مثلا؟ چه اشکالی داره من و همسرم، در حالی که قدیم 1/1000 این به عنوان یک مثلا فاجعه توی خانواده ها مطرح میشد. گاهن صحبت کردن در موردش فاجعه محسوب میشد. آره اصلا فکر کردن بهش بار گناه داشت، یعنی اصلا طرف نمیتونست با این قضیه کنار بیاد. اما الان وقتی که خب دسترسی به صحنه‌های جنسی، فیلم‌های جنسی، داستان‌های جنسی زیاد شده، وقتی من میتونم نوع زندگی یه آدم رو در هر کشوری ببینم و روابط باز اونا رو ببینم، حالا خود پورنوگرافی داستانای خودشو داره که چه جوری با اون داستان سازی اصلا میخواد که این اتفاق برای شما بیفته، ولی الان دیگه صحبت کردن شاید حتی توی کشور خودمون در مورد خیلی چیزا خیلی نرماله. خب من قبل از ازدواج، یه حرفی که همیشه مراجعا میزنن، من قبل از ازدواج میخوام همه چیزو امتحان کنم که عقده به دلم نمونه. یا اصلا دختره به من میگه من پسری که چشم و گوش بسته باشه، هیچ چیزو تجربه نکرده باشه نمیخوام، چون فردا این آدم میخواد که مثلا بره دوست دختر پیدا کنه، میخواد بذار همه چیزو چشیده باشه، من خیالم راحت باشه که این دیگه، و خودشونم میخوانه اینو امتحان کنن و خودشونم این ازدواج رو به عنوان مثلا یه دستبندی، یه پابندی نگاه میکنن که دیگه تا قبل از اینکه برن زندان باید تا میتونن بتازن، همه چیز رو امتحان کنن. چرا؟ چون تو فیلم ها دیدن، چون از دوستاشون شنیدن. چرا مؤثر این چشم و گوش باز شدن در واقع؟ خیلی مؤثره و هر چقدر که بیشتر این تو جامعه پخش میشه نرمالتر میشه صحبت کردن. منظور این که الان خوبه مثلا چشم و گوششون باز بشه یا نه مثل قدیم بهتر بود که بسته بود؟ یعنی مزایا و معایبش چیه در واقع؟ بستگی به تو داره. یه وقت تو یه آدمی هستی که ببین هر جا میری تو یه شخصیت آلفا داری، خودت جمع و هدایت میکنی، تو هستی که دیگران رو تحت تاثیر قرار میدی، خیلی تحت تاثیر محیط نیستی، خیلی دیگران نمیتونن روی تو تاثیر بذارن. ممکن تو هر جمعی رفته باشی، جمعی که مواد میکشن، جمعی که هزار جور فسق و فجور میکنن، اما رفتی تماشاچی بودی و تحلیل کردی و هوشت بالا بوده، هوش عاطفیت بالا بوده، شخصیتت آلفا بوده و نوع تربیت خانوادگیت و ارزش‌هات و اعتقاداتت و اینا تو رو کاور کردن، ضد ضربه کردن، اومدی دیدی دیتا رو گرفتی اومدی بیرون و آسیب آنچنانی که بتونیم ذکرش کنیم ندیدی. نمیگم بی آسیب، همیشه آسیب داره، ولی یه شخصیت دیگر رو در نظر بگیر که این مثلا شخصیت بتاست، شخصیت تابعه، شخصیتی که عزت نفس نداره، شخصیتی که خیلی تایید طلبه، شخصیتی که تو خانواده بهش نگفتن، یاد ندادن، بهش جایگاه ندادن، حالا میره وارد این محیط دوستان میشه، تجربه‌های متفاوت میشه، میبینه، میخواد حرفی برای گفتن داشته باشه، میخواد جایگاهی داشته باشه. خب این خیلی آلوده میشه تو اون داستان. پس این که فقط داشتن این دیتاها خوبه، بده، ضررش بیشتره یا نفعش بیشتره، خیلی به نظر من بستگی به شخصیتش داره.